میتونی اینا رو به عمو هم بگی؟ ازم سوال بی ربط نپرس. از سوالات مسخره و گریه کردنات خسته شدم. دست از امتحان کردن من بردار. تو مجبورم کردی این کارو بکنم. خودت باید تصمیم بگیری، یا صنمو طلاق میدی یا من میرم همه چی رو به عمو میگم. تو عقلتو از دست دادی؟ مهم نیست چه اتفاقی میفته، ولی من صنمو طلاق نمیدم. باشه، پس منم میرم همه چی رو به عمو میگم. مگه دیوونه شدی؟ بابا همینجوری هم نگرانه، لازم نیست بری چیزی بهش بگی. پس کارهایی که تو داری با من میکنی چی ان؟ دیوونه بازی‌ها چیه؟ خودت مجبورم کردی تا اینجا بیام، تقصیر خودته. زهرا بس کن. اگه بخوای این کارا رو ادامه بدی به خدا قسم کتکت میزنم. اگه میخوای بری به بابا چیزی بگی الان برو بگو، بعدش هم بشین تماشا کن که چطوری طلاقت میدم. جلوی چشم همه طلاقت میدم، فهمیدی؟